جنسی بشود محور روابط اجتماعی. رقص با بدن برهنه‌اش هنر می شود و اگر گفتی این باله هنرمندانت آتشی است به خزانه تقوا و فضیلت جامعه، فوراً با چماق ارتجاع میکوبندد. چرا؟ چون فرهنگ فرویدیسمه، مونتاژ فرویدیسمه، به ظاهر گاهی مسلمان شده. عین این که بگید کفر مسلمان معاب، هر قدر کفر و الحاد با نام و برچسب و آب و رنگ اسلام سازگار است، اینجور چیزا هم سازگاره. مبادا ارضاء جنسی بشود محور زندگی تو ای انسان و پایه روابط اجتماعی تو ای انسان و به خصوص نظام روابط زن و مرد در خانه و بیرون ای انسان، که اگر به این سو بروی به پرت گاهی سقوط خواهی کرد که انسانیتت رو در او دفن کنی. خواست و کشش جنسی در زن و مرد برای آن است که در پرتو اون کانون مهر و محبت و مسئولیت مشترک و فرزند آوری و فرزند باراوری به وجود آید. چقدر با هم فرق داره؟ خیلی مختصر، از جامعه جنسی تا جامعه الهی همینقدر فرق. وقتی اسلام سخت گیری میکنه در پوشش زن، در پوشش مرد، در صحبت کردن مرد، در صحبت کردن زن، در رفتار اونها در رابطه با یکدیگر، این تنگ نظری نیست، این وسعت نظر است، چون این همسونگری است. این نمیخواهد معنویت انسان در زبالدانی جنسیت و سکس قربان شود. این نمیخواد انسانی که باید عروج کند و معراج داشته باشد و همه حواسش در اون اعلی علیین انسانیت متمرکز شود، جز به اندامهای جنسی و ارضای آن نیندیشد. این فناست، این سقوطه. چون سازگار در نمیاد میگوید هدایت میکنی ای انسان با انتخاب خودت، با اختیار خودت، خواست و نیاز جنسیت رو در جهتی که آفرینش برای اون جهت این نیاز و خواست را در تو ای مرد و ای زن آفریده است. چی؟ مبنای رابطه سالم و سازنده همسری، پدری و مادری و عشق خلاق و گرما بخش همسری. این کجا و اون کجا؟